الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم مهمان خانه شما هستیم با بخش دیگری از مطالبی که مرتبط به قرآن کریم هست. در مورد جمع‌آوری قرآن کریم هفته‌های گذشته صحبت‌هایی داشتیم. امروز هم در ادامه همون مطلب مطالب دیگری که در مورد قرائت قرآن کریم، مسئله نسخ قرآن، ترتیب سوره ها و همچنین قرائت هفتگانه صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه امروز ما جناب دکتر عبدالعلیم احمدزی هستند. سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم خدمت استاد گرامی استاد زهرابی و خدمت بینندگان عزیز عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله، در خدمت شما هستم. اونی که مشهور هست حضرت عثمان رضی الله عنه در زمان خودشون قرآن رو با مشورت همه صحابه بر قرائت‌های مشهور جمع‌آوری کرد که قرائت‌های مختلف نباشه. به جای رسیده بود که هر قبیله‌ای به قرائت خودش قرآن رو میخوند، به لهجه خودش قرآن رو میخوند و این باعث شده بود که اختلافی و گاهن مباهاتی وجود می داشت که می گفت که قرآن من بهتر از قرآن تو یا قرائت من بهتر از قرائت توست و این خود به خود نوعی بی حرمتی می شد به قرآن کریم. لذا بر این شدن صحابه که حضرت عثمان برشون مشورت کرد و همه اتفاق کردند بر این که همه رو بر قرائت مشهور جمع آوری کنند و اونی که امروز وجود داره اون قرائت مشهوری است که در اختیار ما هست و همه هم به شکل تواتر نقل شده است. اگر نقطه‌ای در باب جمع‌آوری قرآن هست بفرمایید وگرنه بریم سراغ شکل گذاری و اعراب قرآن. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. جا داره که در ابتدا یک نقطه اشاره بکنم که بالای ما مسلمانان فرض هست که با قرآن باشیم، از اهل قرآن باشیم و توجه خاصی و قرآن کریم بکنیم، چرا که دین ما سرچشمش از قرآن گرفته شده است و این قرآن بود که در 23 سال از عمر رسول صلی الله علیه وسلم تکمیل شد، از جانب پروردگار نازل شد و برای پیامبر صلی الله علیه وسلم برای این امت تقدیم گردید و یکی از معجزات جاودان رسول صلی الله علیه وسلم است که تا روز قیامت باقی خواهند ماند. پس بالای ما مسلمانان است که به قرآن کریم توجه خاص بکنیم، در حفظ قرآن بکوشیم، در تلاوت درست قرآن بکوشیم، در مفاهیم قرآن بکوشیم، چرا که قرآن برنامه دین و زندگی هست. قرآن کریم هم به خاطر حفظ دین ما و هم به خاطر آموزش دنیای ما نازل شده است که قرآن تنها کتابی نیست که تلاوت بکنیم مثلا تمام شد، بلکه بدانیم که خدا از ما چه خواسته است در این آیاتی که تلاوت میکنیم. تلاوت هم مطلوب است، فهم قرآن هم مطلوب است و عمل کردن هم به قرآن کریم مطلوب است. این به شکل مقدمه. در رابطه با جمع‌آوری قرآن کریم بدون شک یکی از ویژگی قرآن کریم هم بود که نسبت به کتاب‌های آسمانی قبلی که جملة واحدة نازل نشده، بلکه در 23 سال در موارد مختلف به خاطر اسباب مختلف نازل شد بالای پیامبر صلی الله علیه وسلم و حکمت‌های خیلی زیادی داشته بود. ولی نهایتا قرآنی که نزد ما مسلمانان هست این همون قرآنی است که بالای پیامبر صلی الله علیه وسلم نازل شده است. هیچ اختلافی نیست، هیچ زیادت و کمی در این کتاب وجود ندارد. میام روی نقطه‌ای که مطرح شد قبلا هم بحث این که حضرت عثمان وقتی که همه رو بر قرائات مشهور جمع‌آوری کرد با رأی صحابه، با مشورت صحابه، همه بر این رأی اتفاق نظر داشتن، کسی نبود از صحابه که مخالفت کنه با این موضوع. بعد حضرت عثمان نسخه هایی که متفرقه در دست صحابه بود رو مشهور و معروف است که آتش زدند. این موضوع تا چه اندازه‌ای صحت داره و اصلا حکمت از این کار چه بود و چرا حضرت عثمان این کار رو کردند؟ بله، این موضوع امام بخاری در صحیحش را نقل کرده. روایت میگه وقتی که حضرت عثمان رضی الله عنه به مشوره صحابه گفتن که ما باید یک مصحف داشته باشیم، یک مصحف
که در او اختلاف قرائات نباشد، یعنی اختلافی که سبب فتنه و اختلاف مسلمانان میشد به شکل باید نباشد. قسمی که دو زمان این مسئله رخ داد، این حادثه رخ داد، اختلاف بین مسلمانان در نتیجه اختلافات در قرائات. همون میگه حضرت عثمان رضی گفت که ما باید یک مصحف داشته باشیم که به یک شکل تلاوت شود. قرائاتی که در قرآن کریم بود او هم موجود بود، ولی عثمان رضی الله عنه به 4 صحابی که اونها رو مکلف ساخته بود که شما قرآن بنویسین، که او 4 صحابه عبدالله بن زبیر بود و سعد بن العاص بود و عبدالرحمن بن هشام بود که از جمله مهاجرین بودن و جمله انصار زید بن ثابت بود. برای اینها توصیه کرد که شما قرآن بنویسین، ولی اگر اختلاف در قرائات آمد شما قرائت لغت قریش ترجیح بدین، به خاطر از که این قرآن به زبان قریش نازل شده است. میگه بعد از او وقتی که گفته میشه قریش، مقصود خود در خود قریش هم بتون دیگه ای هم بودند، یعنی قرائات مختلف از بتون قریش اومده. بله. چرا میگه حتی عثمان رضی به این نقطه اشاره کرد؟ میگه به خاطر از که قریش نسبت به دیگه قبایل عرب میگه افصح اللسان بودن، خیلی فصیح لسان بودن، یعنی لغتشان یا زبانشان قوی تر بود، فصیح تر بود، بلاغت خیلی زیاد داشت نسبت بر دیگر لهجه ها. لذا امی لهجه قریش میگه عثمان رضی الله عنه هم به اونها چی کردن؟ اشاره کردن. این بود تقریبا موضوع چی؟ موضوع نهایی جمع‌آوری قرآن کریم که در زمان عثمان رضی الله عنه صورت گرفت، ولی دیگر اون قرائت ها که سبب اختلاف مسلمان شده بگفت که قرائت ها رو شما باید پشت سر بگذارن. حتی موضوع حرق آمده است که عثمان رضی الله عنه امر کرد که دیگر مصاحف چه بکنن؟ آتش بزنن. چرا؟ نقطه خیلی قابل توجه است. آیا مصاحف کاملی در اختیار مردم بود که فرمود اینا رو آتش بزنید و دستور داد که آتش بزنن و از بین برن این مصحف ها؟ آیا اصلا مصحف کاملی وجود داشت؟ چون با توجه به این که ما میدونیم جمع‌آوری قرآن در زمان حضرت ابوبکر که صورت گرفت، نسخه های زیادی نبود در دست مردم که همه کامل نوشته داشته باشند، بلکه اون مصاحفی که حضرت عثمان آتش زد چه بسا نزد یک صحابی 10 سوره، نزد دیگری 15 سوره، نزد این که 1 سوره، اونا چیزایی رو که خودشون شخصا از پیامبر اکرم علیه السلام شنیده بودن رو نوشته بودن. مثلا ابن مسعود میگه 70 خورده سوره رو خودش نوشته، خودش از پیامبر شنیده و بقیه رو نشنیده از پیامبر، از صحابه شنیده. این گونه نیست که ابن مسعود کل قرآن رو حفظ بوده، ولی اونی رو که خودش شنیده، یکی از عاداتی که داشتن خیلی مهم بوده، اونی که مستقیما میشنیدن مینوشتن، اونی اگه غیر مستقیم میشنیدن باز مینوشتن، میگفتن این رو غیر مستقیم از فلان و فلان شنیدیم، نه از پیامبر. لذا اونی که آتش، یعنی حضرت عثمان دستور داده که آتش بزنن، مصحف های شخصی صحابه بوده. بله. مثلا ابی بن کعب رضی الله عنه مصحفش در نزد اهل شام بود، عبدالله بن مسعود در عراق بود. گفتن که او مصاحفی که سبب اختلاف مسلمانان میشد او باید از بین بره. چرا؟ اگر او هم باشه و این جدیدی که نسخ شو این هم باشه، باز اختلاف پیدا میشه. اونها با مصحف قدیم چی میکنن؟ رجوع میکنه، با شکل قدیمی رو تلاوت میکنه. روایت هست که میگن ابن مسعود کار دیگه ای که میکرده، در حاشیه اون مصحف خودش تفسیر بعضی از کلمات هم نوشته، یا حتی در داخل خود اون مصحف کلماتی بوده که در قرآن کریم یا تفسیری یا شرحی بوده، اونجا اونم می نوشته. بله. یک نقطه قابل یادآوری جناب شیخ که موضوع اختلاف قرائات که سبب فتنه هم شد در زمان عثمان رضی الله عنه، این اختلاف قرائات در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله بود. روایتی هست میگه به نام هشام بن حکیم رضی الله عنه، صحابی بود. میگه حضرت عمر رضی الله عنه در عقب این صحابی نماز خواند و هشام بن حکیم سوره الفرقان تلاوت کرد با قرائت خاص. وقتی که تلاوت کرد میگه حضرت عمر رضی الله عنه خیلی شدید بود، یعنی زود عصبانی میشد وقتی که یک اختلافی در دین میدید. گفت که این سوره فرقان تلاوت کردی، این خوب به اون شکل نیست که من حفظ دارم، تو چرا در قرآن کریم تغییر آوردی؟ خیلی عصبانی شد. میگه هشام بن حکیم نزد پیامبر صلی الله علیه و آله گفت که یا رسول الله، این خود سوره فرقان به شکلی خواند که بالای تو نازل نشده است. میگه رسول صلی الله علیه و آله برای هشام بن حکیم گفت که چگونه تلاوت کردین؟ وقتی که تلاوت کردن
برای حضرت عمر گفت که یا عمر، میگه هکذا انزل، امی قرائت یا تلاوتی که هشام بن حکیم کرده به می شکل بالا هم نازل شده است. میگه بعضی از حضرت عمر رضی الله عنه پرسیدن که تو تلاوت کو، میگه وقت که او تلاوت کردن به قرائت دیگری تلاوت کردن، گفتن که و هکذا انزل، بالا ما به می شکل نازل شده است. هر دوش نازل شده. هر دوش نازل شده، یعنی هر دوش صحیح است. یعنی تلاوتی که هشام بن حکیم کرد و هم درست است و تلاوتی که شما هم کردین این هم درست است. کدام فرقی نیست در چی؟ در مسئله اصل قرآن. یعنی اصل قرآن نازل شده است. حتی در این رابطه حدیث است که چرا مثلا اختلاف در قرائات وجود داشته. میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت شده است که حدیث صحیح است، میگه جبریل علیه السلام وقتی که اول یک آیه یا سوره را برایم نازل کرد، میگه یک بار نازل کرد به یک قرائت، دوباره به یک قرائت دیگری، 3 بار 4 بار حتی 7 بار به احرف 7. او را قرائت 7 نمیگن، او را به احرف 7 به 7 حرف یعنی قرآن کریم نازل شده است که باز او را علمای قرآن شناسی تفسیر میکنه که 7 حرف چه معنی داره است. که بعضی میگن که مرادش یعنی 7 لهجه های عرب بود در اون زمانه. یعنی عرب ها قبایل مختلف بودن و هر قبیله برای خود یک لهجه خاص داشتن. بله. به لهجه های اونها نازل شده بود که بهترین این لهجه ها لهجه قریش بود. این لهجه لهجه پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. یعنی قوم پیامبر صلی الله علیه و سلم با قریش که به نام افصح اللسان یاد میشدن که به لهجه اونها نازل شده بود. تقریبا این چی است. بله. در مورد آیا در جمع‌آوری که حضرت عثمان کرد، آیا در همون زمان هم قرآن اعراب گذاری شد؟ در رابطه به اعراب گذاری قرآن کریم و در رابطه به نقطه گذاری، علما میگن که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم و در زمان صحابه این کار صورت نگرفته. عرب ها آنقدر فصیح اللسان بودن که اونها تلقائیاً یعنی میدانستن اعراب قرآن و حتی موضوع نقاط قرآن، نقطه گذاری قرآن، یعنی اشتباه نمیکردن و کلام صحیح یعنی اما جملات صحیح از سیاق و سباقش میدانستن که این جمله باید چگونه گفته شود. دیگه لذا اعراب قرآن کریم و نقطه گذاری قرآن کریم نه در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بوده و نه در زمان 3 خلفای راشدین بودن. علما میگن که این موضوع اعراب قرآن کریم در زمان چی رخ داده است؟ عبدالملک بن مروان میگه او حجاج بن یوسف امر کرد که چی بکند؟ باید قرآن کریم نقطه گذاری شد و اعراب شود، یعنی حرکات برش گذاشته شد. چرا؟ به خاطر از اینکه عرب ها تلاوت میتونستن، هیچ اشکالی نبود، ولی عجم یعنی غیر عرب هایی که در اسلام داخل شده بود اونها نیاز داشتن که باید قرآن کریم شد اعراب داشته باشد. حرکات مثلا فتحه، ضمه، کسره، سکون، این چیزا و نقطه گذاری شود. مثلا ب 1 نقطه در پایین داشته باشد، ت 2 نقطه بالاش داشته باشد، ث 3 نقطه داشته باشد، جیم، ح، خ، این چیز دال زال مثلا ریزه. این نقطه گذاری در زمان عبدالملک بن مروان شده است. بله، توقفی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون در مورد مصحف هایی که در دست صحابه بود صحبت کردیم که اون مصحف ها چه شدن و چگونه آیا حکم این که اون مصحف ها از بین برن و آتش زده بشن بعد از جمع‌آوری قرآن کریم چه حکمتی در اون وجود داشت و آیا دستور تنها حضرت عثمان بود یا با مشورت بزرگان صحابه از مهاجرین و انصار صورت گرفته بود؟ یک جواب کوتاه و مختصر در این باب میخوام که بفرمایید که آیا این که مصحف‌های متفرقه‌ای که در دست صحابه بود رو حضرت عثمان آتش زدن، آیا فقط اجتهاد شخصی خودشون بود یا مشورت مهاجرین و انصار؟ در رابطه به حتی جمع آوری که در زمان عثمان رضی الله عنه شد، میگه این اجتهاد عثمان رضی الله عنه نبود، بلکه صحابه را جمع کرد، انصار مهاجرین رأی اونها را گرفت، اونها اتفاقا برشان گفت که ای عثمان
این فتنه است که شاید بزرگتر شود. بله. ما نیاز داریم به که باید یک مسلمانان یک مصحف داشته باشند و دیگر مصاحفی که سبب اختلاف مسلمانان شد او از بین برود. پس این اجتهاد اجماع صحابه بود. ما اجماع صحابه میگیم که به اجماع صحابه این کار صورت گرفته و یکی از حکمت های این اجماعی است که این آخری مصحف است که برای این امت گذاشته می شود. این آخری مصحف است که به شکل امانت به این امت گذاشته می شود تا روز قیامتی که با اونها خواهند بود. مسئله ای که مطرح هست، شروع کردیم بحث اعراب گذاری قرآن کریم. فرمودید که در زمان عبدالملک بن مروان صورت گرفته، یعنی اعراب فتح و ضم و کسره و اینا براش عرب مشکلی نداشتن در خوندنش، بدون نقطه بدون اعراب میخوندن. ولی این عجم بودن که چون لغت عربی رو نمیدونستن، چون اصلا کلمات رو نمیدونستن، نیاز داشتن به این که اعراب گذاری بشه و اعراب گذاری رو به خاطر اونا انجام دادن. بله، در زمان عبدالملک بن مروان که یکی از خلفای مسلمان بود، میگه او حجاج بن یوسف امر کردن که باید قرآن کریم اعراب گذاری شود و حتی نقطه گذاری شود. قبل از این مرحله، یعنی در زمان صحابه، اونها یعنی تلقائیاً میدانستن که این آیت چگونه تلاوت شود، حتی حرکاتش، حتی نه تنها صحابه، یعنی کسایی که بادنشین بودن، اعراب بودن، هیچ چیز خواندن نمیتونستن. اونها جمله که اشتباه می بود اونها عاجل درک میکردن که اشتباه هست، چرا که اونها اهل فصاحت بودن، اهل زبان بود. هر اهل زبان میتونه که اشتباهات لغوی خود را چکند احساس بکنه. لذا وقتی که عجم در اسلام داخل شدن، اونها نیاز داشتن که به زبان عربی اونها آشنایی پیدا بکنن و اولین چیزی که اونها با او تعامل داره قرآن کریم هست. میگه عبدالملک بن مروان وقتی که حجاج بن یوسف امر کرد که تو باید این کار بکنی، میگه حجاج بن یوسف این موضوع را برای یحیی بن یعمر العدوانی و نصر بن عاصم اللیثی که یکی از علمای برجسته اون زمان بود، اونها رو مکلف ساختن که قرآن کریم باید نقطه گذاری و اعراب بگذارن. و این دو عالم که است، میگه از جمله شاگردای ابوالاسود دؤلی هستند. ابوالاسود دؤلی که است از جمله شاگردای علی بن ابی طالب هست، یعنی تابعی هست. تابعی است که از جمله مشهورترین اهل لغت بود او زمان. و این دو شخص یحیی بن یعمر و نصر بن عاصم از جمله شاگردای ابوالاسود دؤلی بود و او از چی بود؟ از جمله یاران علی بن ابی طالب بود. بعد از اون اعراب گذاشتن و قرآن کریم اعراب گذاری شد و نقطه گذاری شد. این که گفته میشه که ابوالاسود دؤلی بوده که اعراب گذاری کرده، این صحیحه یا اینکه شاگردای ایشون این کارو کرده؟ شاگردایش این کارو کردن. یعنی به روایتی که میگه حتی در رابطه به علم نحو بعض علما میگن که مؤسس علم نحو ابوالاسود دؤلی هستن که اولین میگه قاعده رو اونها گذاشتن که مرفوع است و منصوب است و مجرور است. میگه این قاعده را ابوالاسود دؤلی گذاشتن، فتحه و ضمه و کسره. بعد از بازی موضوع حتی زبان نه اینکه اعراب گذاریه که این معنی رو، این چیز رو داشته، ولی خب مردم قبل از اینکه کتابی به اسم کتاب نحو درست بشه به همین شیوه حرف میزدن که زبان ها همه این گونه هستن. در واقع کسی اومده اون زبانی که نوشته میشه گفتاری هست رو تبدیل کرده به یک قاعده مندی براش و اون رو منضبط کرده که دیگران یاد بگیرن. یعنی برای غیر اهل زبان یک نوع قاعده باشه که اونها زبان یاد بگیرن. یاد بگیرن. و الا خود زبان در بین عرب بوده، همینطوری بوده که الان وجود داره و همینطوری بوده که در کتاب‌های نحو وجود داره. بله. در پس اعراب گذاری قرآن به این صورت شروع شده. حالا میام سراغ قرائت‌های مختلف. آیا اینکه قرائت‌های مختلفی وجود داره؟ حداقل الان 7 قرائت متواتر و در بعضی از علما و بعضی از مؤلفین میگن 10 قرائت متواتر داریم. مقصود از قرائت چیه؟ بله، قبل از اینکه موضوع قرائت بپردازیم، موضوع یعنی 7 احرف اگر شرح بکنیم بهتر است که به این موضوع ارتباط دارد. 7 قرائت یا قرائت 7 یا قرائت 10 به معنای 7 قرائت است. در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله این به نام 7 احرف یاد میکردن که قرآن کریم به 7 حرف نازل شده هست. و این قبلا هم اشاره کردیم، میگه جبرئیل علیه السلام یک روز آمد
برای پیامبر صلی الله علیه و سلم چند آیت به یک حرف قرائت برشان تلاوت کرد، روز دوم به قرائت دیگری، روز سوم به قرائت دیگری، یعنی تا 7 حرف رسید. این 7 حرف مرادش چی است؟ در اینجا علما تفسیرهای مختلفی کردن. آیا اصلا ما داریم در قرآن کریم آیه‌ای رو داریم که به 7 شیوه خونده بشه؟ ما نداریم آیه‌ای که 7 تا قرائت درش باشه. داریم آیاتی که 2 قرائت درش هست، 3 قرائت درش هست، ولی 7 قرائت در یک آیه وجود نداره. شاید به خاطر توضیح بینندگان عرض میکنم که فکر نکنن که این آیه یعنی همش. وقتی که توجه میکنی در قرائت برمیگرده به اینکه در یه جایی مثلا یه تبدیل به ت شده، بله. در یک قرائتی اونم در یک کلمه، بقیش مثل همه یک کلمه در اون یک کلمه یا تبدیل به تا شده. در جایی مثلا میبینیم الف و به حذف الف شده، مالک یوم الدین و ملک یوم الدین شده مثلا. بله، تعلمون به یعلمون شده است. بله. شما در سوره مثلا سوره فاتحه، در سوره فاتحه تنها در ملک یوم الدین و مالک یوم الدین قرائت هست، بقیه‌اش همینه. بله. چیز دیگری یا من اشتباه میکنم؟ آیا در سوره فاتحه غیر از مالک یوم الدین و ملک یوم الدین که 2 تا قرائته چیز دیگری هست؟ این موضوع را اگر به یک بعد دیگرش نگاه چون وقتی بکنیم، گفته میشه قرائات 7 مردم فکر میکنن که سوره فاتحه رو در یک قرائت کاملا به این شیوه ما میخونن، در قرائت دیگه یه چیز دیگه میخونن. بله. این موضوع کمی قابل توضیح است به این معنا که کل قرآن یعنی به 7 قرائت خواندن شده. بعضی مواردش، بعضی کلماتش، بعضی جملاتش، اصلا کتابت قرآن همونه. یعنی وقتی که یکی از قواعد قرائت اینه که قرائت رو عرضه میکردن به نسخه قرآن کریم. یعنی اون نسخه از مصحف که داشتن اگه از لحاظ کتابت موافق بود با کتابت قرآن کریم قابل قبول بود اون قرائت. ولی اگه موافق نبود، مخالف بود با کتابت قرآن کریم، رد میشد. بله. اصلا یعنی هدف از 7 احرف که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بود او است که همه الفاظی که دو اختلافات حرفی آمده است در معنی هیچ اختلاف نبود، معنی همون چیز است، ولی در حروف اختلاف می بود یا در نقاط اختلاف می بود. مثلا قبلا اشاره کردیم با جای یعلمون تعلمون بود و با جای تعلمون یعلمون بود. اونم به این علت بود که نقطه نداشت. بله. یعلمون میخوندن، بعضی هم تعلمون میخوندن. عالم دمی بعضی کتابای تفسیر هست میگه عند فلان یعلمون، بله، و عند فلان تعلمون. بله. علم است موضوعش، اما به صيغه چی؟ مثلا مخاطب و غایب است، هیچ اختلاف نیست. مالک یوم الدین، ملک یوم الدین، هر دوش یکی است. مالک و ملک یک معنا داره، ولی به اختلاف چی؟ در حروف است. دو الف است، دی الف نیست. پس موضوع 7 احرف چی معنا داره که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بود؟ میگه به خاطر تسهیل که اونجا عربها به لهجه های مختلف صحبت میکردن و لهجه های مشهوری که دو زمان موجود بود، میگه لهجه قریش بود، هذیل بود، تمیم بودن، ازد بود، ربیعه، حوازن، سعد بن بکر. این 7 قبیله مشهور عربها بود که به لهجات مختلف صحبت میکردن، لهجه مختلف. یعنی اصل زبان یک چیز بود اما در لهجه اختلاف بود. باز افصح ترین یعنی فصیح ترین لهجه قریش بود که او لهجه رسول صلی الله علیه و سلم است و لهجه است که قرآن کریم به همین لهجه نازل شده است. حتی اگر ما در عصر فعلی جناب شیخ کمی مقارنه بکنیم، در عصر فعلی عربها لهجات مختلفی صحبت میکنه. اگر شما ببینید مثلا اهل خلیج، سعودیا یک لهجه داره، اماراتیا لهجه دیگه داره، کویتیا، بحرینی ها. نه، همه یک لهجه نداره. حتی در خود یک کشور لهجه های مختلف وجود داره. بله، ولی به شکل عام یعنی یکی است. بله. مثلا شما اهل مغرب ببینید، مغرب لهجه داره که حتی درست حتی خود عرب ها نمیدونه که اونا چگونه صحبت میکنه. ما از افغانستان هستیم، مثلا زبان پشتو لهجه هست، یک لهجه است به نام لهجه مسعود یا وزیر، از قوم پشتون هستن. وقتی که صحبت میکنه ما نمیدونیم که کدام زبان است، زبانش پشتو هست و لهجهشون آنقدر سخت است که آدم نمیفهمه. حالا مثلا لهجه، یعنی در خود پشتون لهجه هایی که داخلیه به همدیگر رو نمیفهمن. بله. در بقیه زبان ها بله، بعضی فصیح تر است، بعضی بسیار شدیدتر است، ولی لهجه است اونها خوب میدانه، در بینشون خوب میدانه.
اما این لهجه ولی در قرآن کریم این گونه نیست. در قرآن کریم یعنی اون قرائت هایی که وجود داره به این شیوه نیست که اینقدر تغییر رو ایجاد کرده باشه که قبیله دیگه نفهمه این چه میگه. همونطوری که جناب عالی فرمودید مثلا یعلمون تعلمون شده، همه قبایل هم میفهمند، ولی خب در نزد اونها این گونه بوده، یا مالکی و میدون و ملکی و میدون رو هر دو میدونن معنیش چیه. بله. همه قبایل میدونن معنی این دوتا چیه، ولی این دوتا قرائت که اومده در واقع نه تناقضی در معنا وجود داره نه تضادی وجود داره، بلکه تکمیل کننده و مفسر هم دیگه هستن. بله. حتی علما میگه چرا به 7 حرف نازل شد؟ میگه یکی از علتایش بود که خداوند به خاطر تیسیر ولقد یسرنا القرآن، به خاطر آسانی قرآن که هر قوم همین قرآن با لهجه خود تلاوت بکنه هیچ اشکال نداره. ولی در اصل معنای آیت هیچ اختلافی نبود. این نیست که اونا حلال حرام بخوان یا حرام حلال بخوان، نه خیر، در اصل یکی بودن، اما در لهجه چه بود؟ در لهجه فرق میکردن. مثلا در بین عربا رواج یکی میگه باکر، یکی میگه باچر، یکی میگه غدن، این کلش یک معنا داره، یعنی فردا. بله. معناش یکی شد، اما الفاظ یا لهجه فرق میکنه که اونها به یک لهجه میگن، اونها به لهجه دیگر میگن. دیگه این 7 احرف بود که در زمان پیامبر صلی الله علیه و وجود داشت. اما 7 قرائاتی که شما پرسیدین اون مطلبش چی است که فعلا معمول است مثلا در جهان اسلام یا در امت اسلامی؟ هدف میگه از قرائات 7 امام زرکشی در کتاب البرهان گفته است که نزول قرآن کریم به خاطر احکام بوده است. یعنی اصل نزول قرآن کریم احکام است. این نیست که ما در مسائل لهجات و در موضوع حروف الفاظ قرآن کریم مقصود نه احکام بلکه معانی است که در بر میگیره. بله. چون احکام اگر احکام حلال و حرام باشه حدود 200 خورده ای آیه هست. بله. بقیه قصص انبیا هست. بله. یعنی هدف امام زرکشی است که مطالب قرآن کریم، بله، یعنی قرآن که به خاطر چی نازل شده؟ بله. تنها به خاطر الفاظ نازل نشده که ما شب روز در الفاظ قرآن کریم بپیچیم که چرایت شد و او چرایت شد، نه خیر. اصل بله. قرآن نزولش به خاطر چیست؟ به خاطر مطالب قرآنی هست و هدف امام زرکشی کتاب هدایت و برای این هست بله. که معانی رو این کلمات در بر دارن. توقفی میکنیم برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد توقفی که میکنیم برمیگردیم به استودیو و پایانی صحبتمون در اونجا خواهد بود. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در 2 بخش صحبت‌های امروزمون پرداختیم به مسئله جمع‌آوری قرآن کریم و اعراب قرآن کریم و احرف 7 رو هم شرح دادیم. در مورد قرائات 7گانه صحبت می‌کردیم. فرمودید امام زرکشی گفتند که قرآن در اصل برای این اومده که ما به معانی و مفاهیم اون بپردازیم، نه اینکه خود رو مشغول کنیم به الفاظ ظاهری اون. بله. یعنی هر چیز قرآن مطلوب است، اما اصل قرآن آن چیزی است که خدا متعال از ما خواسته است در این کتاب که چی است؟ معانی قرآن، مطالب قرآن، مقاصد قرآن. هدف از قرائات 7 چی است که آل هم شهرت بسیار زیاد داره، در بعضی جا به نام قرائات 10 میگوین یا 10 قرائات. علمای قرائات میگوین، یک جزری در کتاب طبقات القراء میگوین که 7 قرائات همون 7 ائمه قرائت هستند که اونها به قرائت خاص منصوب هستند، به یک جای خاص منصوب هستند که اونها یک قرائت برای همون سرزمین چی کردن؟ مختص ساختن. و این قرائت 7 میگه اصلش راجع میشد به زمان صحابه. مثلا در صحابه عثمان رضی الله عنه، علی رضی الله عنه، ابی بن کعب، زید بن ثابت، عبدالله بن مسعود، ابو الدرداء، ابی موسی اشعری، این 7 صحابی بودن که اینها قرآن کریم رو به قرائت مختلف تلاوت میکردن، قرائت مختلف. این قرای 7 میگه اصلشان به اونها راجع می شود. قرائت 7 که فعلا هست به می 7 صحابی راجع می شود. مثل که ما مثلا در فقهای 4 میگویم، فقهای 4 امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، اینها اصلا مؤسسین فقه نیستن، اینها از صحابه گرفتن آراء اجتهادی را. امام ابو حنیفه مثلا رأی عبدالله بن مسعود تایید کرده است، امام شافعی رأی ابن عمر را تایید کرده است، پس اصلش به اونها راجع میشد و اصل صحابه به رسول صلی الله علیه و آله راجع میشد. این نیست که صحابه دین آوردن، صحابه از پیامبر صلی الله علیه و آله نقل کردن، تابعین از صحابه نقل کردن، امی قسم نسلا فنسلا. بله.
پس هدف از قرائات سبعه یا قراء سبعه مثل که جزری در کتاب طبقات القراء میگوید، میگه اولین اینها ابن عامر عبدالله یحسبی بود که او از جمله تابعین است و از قبیله حمیر است، در دمشق بود که در سال 118 وفات کرده. این اولین از می قراء سبعه بود. دومش مثلا ابن کثیر است، عبدالله بن کثیر دارمی که امام قرائت اهل مکه بود. معنی این حرف که قراء سبعه، حالا اسم یکیشون رو بردی ابن عامر و دیگری ابن کثیر و تا میاد به 7، یعنی چی؟ در بعد از 100 مثلا 50 سال 170 سال، بعضیاشون مثلا 780 سال بعد قرائت رو از ایشون میگیریم و قبل ایشون چه بوده؟ این فاصله زمانی زیاد، آیا این نیست که ما باید قرائت رو از پیامبر اکرم علیه السلام یا نهایتا از صحابه بگیریم؟ ایره قبلا هم یک اشاره کرد مختصرا که اصل تمام مسائل چرا علمی نه بحث اینه. خب چرا میگیم بحث اینه؟ آخه مقایسه این با فقها فرقش خیلی زیاده. چرا ما نمیگیم مثلا قرائت ابن مسعود؟ چرا میگیم قرائت حفص؟ چرا میگیم قرائت حفص و نمیگیم قرائت ابن مسعود؟ اینها آلی کمی اگر به اون اشاره بکنیم، همین قراء سبعه که است اینها به کشورهای مختلفی مربوط میشد. مثلا یک قاری به مدینه منوره مربوط میشد، دیگه به مکه، دیگه به دمشق، دیگه به عراق، دیگه به کوفه، بصره، جاهای مختلف. در همین جاهای مختلف اونها قرائت مختلفی دارند در رابطه به همین مسئله قرآن کریم، ولی اینها خودشان اجتهاد نکردن که از خود جور کرده باشه. اصلی اونها که ببینن میگه فلان شاگرد عبدالله بن عباس است، دیگرش شاگرد عبدالله بن مسعود است، دیگرش از جمله شاگردای ابی بن کعب است، از می قراء سبعه. بس اصل اونها صحابه گرفتن و صحابه از پیامبر صلی الله علیه و آله گرفتن. بس یک نوع چیز جدید در دین نیست که ما بگیم اینها اختراع کردن یا از خود گفتن، بلکه اینها به مو سرزمینی که تعلق دارن از اونمونجا امی قرائت چی کردن؟ منظم ساختن. و غالبا امی قراء سبعه جناب شیخ در آغاز قرن 2 و آغاز قرن 3 بوده اینها. مثلا ابن عامر در سال 118 وفات کرده، یعنی آغاز قرن 2 هست و آخریش خلف بن هشام بن ثعلب است که از جمله قراء عشره میاد. مثلا کسایی است، کسایی در سال 189 وفات کرده است. بعد از یعقوب بن اسحاق الحضرمی 205 وفات کرده است. آخرینشان خلف بن هشام بن ثعلب است که در 229 وفات کرده. این به نام قراء عشره یا قراء سبعه یاد میشوند که همه قرآن کریم به قرائت مختلف اونا چی میکنن؟ تلاوت میکنن. ولی قرائت مشهوری که فعلا در اکثر کشورهای جهان اسلام است قرائت حفص عن عاصم که بسیار شهرت داره، و قرائت دیگری که به نام قرائت ورش یاد میشد که اهل مغرب یعنی مناطق شمال کشورهای افریقایی چی میکنن؟ اونها این قرائت بیشتر در اونجا مروج هست. ولی اصل این قرائت کدام مسئله اختلافی نیست، این لهجه هایی است که اونها قرائت قرآن به مشکل تلاوت میکنن. بله. سوال های زیادی در این باب مطرح میشه، نمیدونم شاید جاش هست یا نیست، ولی مثلا وقتی که میگیم قرائت حفص رو میگیم حفص عن عاصم، حفص از عاصم نقل کرده این قرائت رو به ما رسیده و امروز ما این رو تلاوت میکنیم. اون وقت از کجا این رو آورده؟ سند این که حفص آورده سندش کجا هست؟ حفص با کدوم سند از عاصم گرفته؟ عاصم با کدوم سندی از صحابه دیگری گرفته؟ آیا همین که کافیه بگیم فلان شاگرد فلان بوده؟ چرا در مورد احادیث وقتی که یک کسی حدیثی رو نقل میکنه میگیم سندش رو بیار، ولی یکی دیگری قرائت قرآن رو نقل میکنه ازش سند نمیخوایم و منتقل میشه؟ بعد شاید همین شخصی که داره قرآن رو قرائت میکنه یک قرائت رو به اون منسوب میشه، اگر حدیث رو نقل کنه میگیم ثقه نیست، ولی اگر قرآن رو برای ما نقل میکنه میگیم قابل قبوله. علت این تفاوت در کجاست؟ بله این قسمی که ما مطالعه کردیم جناب شیخ، همه قراء سبعه رو وقتی که مطالعه میکنین اینها یک سلسله سند دارن که نهایت سندشون به صحابه مختلف راجع میشود. مثلا یک قاری هست، قاری که ابن عامر یاد میشد دمشق، سلسله قرائت ازی به ابی بن کعب راجع میشد که از اهل شام هستند. و مثلا قرائت ابن کثیر
در مکه مکرمه عبدالله بن عباس رضی الله عنه است و همین قسم در قرائت عبدالله بن مسعود برای اهل عراق هستند. سلسله سند اینها به صحابه برسد و صحابه به پیامبر صلی الله علیه و آله. وقتی که اینها رو شما مطالعه میکنین قرائت سبعه را، نهایت سندشون به پیامبر صلی الله علیه و آله میرسد. بله. نهایت سند به اونها میرسد. پس این یک سلسله مستندی هست از همین قرای سبع که نهایتش به صحابه راجع میشد و از صحابه به پیامبر صلی الله علیه و آله. بله. بسیار جالب. ببینید سراغ حالا تفاوت بین قرائات سبعه و احرف سبعه چیه؟ احرف سبعه در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله یاد میشد. نه تفاوتشون چیه؟ تفاوتش تفاوت چی نداره، یعنی تفاوت ظاهری نداره. اینها به نام قرائات سبعه یاد میکنه، در زمان پیامبر به نام به احرف سبعه. پس همونه. احرف سبعه و قرائات سبعه یکی هستن، فقط دو تا اسم هستن برای یک اصطلاح واحد. ما در مورد ترتیب سوره ها حرف زدیم، نامگذاری سوره ها هم اگه صحبت بکنید بسیار متشکر میشم. بله. در رابطه با اسماء سوره ها یا نام های سوره ها، این هم توقیفی است. از جانب خداوند برای پیامبر صلی الله علیه و آله گفته شده و پیامبر صلی الله علیه و آله برای این امت نقل کرده. مثلا یعنی اجتهادی نیست از صحابه؟ نه اجتهادی نیست. مثلا از رسول صلی الله علیه و آله نقل شده، اونها میفرماید که من قرأ سوره البقره فی بیته لا يدخل شیطان، کسی که سوره بقره را در خانه خود بخواند اونجا شیطان داخل نمیشد. بله. پس اینجا پیامبر صلی گفت که سوره البقره، یعنی این سوره را نامگذاری کرد که سوره چیست. یا مثلا میگوید که رسول صلی الله علیه و گفته است که ان فی القرآن لسوره و هی 30 آیه من قرأها حفظ من عذاب القبر. در قرآن کریم یک سوره است که او 30 آیت است، اگر کسی او را تلاوت کند شفاعت در روز قیامت میکند و از عذاب قبر نجات پیدا میکند. و هی سوره الملک. بله. سوره الملک یعنی نامگذاری سوره ها رو پیامبر اکرم علیه السلام گذاشتند به امر خداوند. بله. توقیفی است، یعنی توقیفی است. می قسم بعضی از سوره ها چند تا نام داره، آیا همه این نام ها مورد تاییده؟ بله، یعنی بعضی سوره ها نام های مختلفی داره که هم از صحابه نقل شده است. بله. و صحابه از خود نمیگن که اونها در رابطه با نام های سوره ها از خود گفته باشه. وقتی که توقیفی گفتیم یعنی پیامبر صلی الله علیه و آله برای اونها به این شکلی سوره ها را نامگذاری کرده. مثلا سوره براءت، سوره توبه، سوره الفاتحه که یاد میکنی، نام های مختلفی سوره ها هست. پس سوره های قرآن کریم هم سوره های توقیفی است. آیا تعداد آیات قرآن کریم اختلافی درش هست که در مثلا در این مصحفی یه عدد باشه، در مصحف دیگه یک عدد، یا همه تعداد آیات قرآن کریم یکیست؟ تعداد آیات قرآن کریم همه یکی است. تنها یک نوع اختلاف که در بین علما وجود دارد. بعض علما در رابطه با بسم الله الرحمن الرحیم میگوید که جزء هر سوره هست، خصوصا در مذهب امام شافعی رحمه الله. در واقع در تعداد یا بگیم در محتوای اون قرآن کریم همش یکیه، ولی در عدد گذاری ها اختلاف وجود داره، به خاطر اینکه بعضی بسم الله رو مثلا آیه حساب کردن، بعضی دیگه از علما این رو آیه حساب نکردن. بله. بلکه یک آیه مستقلی در کل قرآن کریم بله. حساب کردن. بله. و یا بعضی از آیات رو دو بخش کردن، مثلا این شده یک آیه، اونم شده یک آیه، یعنی نصف شده در واقع. بله. و به خاطر همین تعداد آیات تفاوت‌های جزئی داره و اون تفاوت‌ها به این معنی نیست که یک آیه اضافه شده. بله. بلکه همون یک آیه هست. در بعضی‌ها یک آیه مثلا می‌بینی 2 سطر، در جای دیگه می‌بینی همین 2 سطر رو نصف کردن، نصف شده یک آیه، نصف دیگه هم شده یک آیه دیگه، ولی در محتوا همه یکیه و در معنا و در کلمات و در تمام این چیزی که وجود داره. کتابت مصحف در همه زمانها همین بوده که الان هست، با تفاوت قرائت هایی که دیگه‌ای که زیبایی خاصی رو به این داره. در مورد قرائت نقطه‌ای من یادم اومد، الانم در همین زمانم خیلی از قراء با سند قرآن رو میخونن. مثلا کسی میخواد قرائت حفظ رو بخونه با سند میخونه، میره پیش یه شیخی، اونم از شیخ خودش یاد گرفته تا به سند، سلسله سندی که تا میرسه به پیامبر اکرم علیه السلام. بله. بسیار جالب از این، به خاطر به عنوان یک شاهدی که امروز وجود داره که همه این قرائت ها متصل هست به زمان پیامبر اکرم علیه السلام. بله. چیزی نیست که مردم این رو خودشون تقریبا نام اجازه یاد میکنن، اجازه از شیخ، از شیخ گرفته. حتی در حدیث هم به این قسم است. در حدیث سندهایی است که فعلا بعضی مشایخ از مشایخ دیگر گرفته و نهایتا به پیامبر صلی الله علیه و آله میرسه. بله.
بله بسیار خوب. ما 2 دقیقه تا پایان صحبتمون هست. میخواید مطلب اشاره هم به نسخ بفرمایید یا اینکه مطلب دیگری که خودتون مناسب میبینید؟ باب نسخ خیلی یک باب وسیع هست. بله. اگر رو یک برنامه دیگه بگذاریم بهتر است. تنها باز هم موضوع قرآن است، یک اشاره به بیندا میکنیم که هدف ما از این برنامه ها و این موضوعاتی است که کوشش کنیم که با قرآن باشیم، در حفظ قرآن کریم بکوشیم، خصوصا در این عصر و زمان که عصر فتنه هست. در هر خانه فتنه هایی است که همه را مشغول ساخته هست. بله. خصوصا همین موبایلی که همراه زن هست، همراه طفل هست، همراه خرد و بزرگ است، همه مصروف هستند. اگر ببینین جناب شیخ امروز در هر خانه چقدر تلاوت میکنند، همین زن، همین همسر، خرد و بزرگ، تلاوت قرآن وجود ندارد. حتی هفته ها، حتی ماه ها، حتی قرآن برای ماه رمضان میگذارند. یک بسیار یک فتنه بزرگی است در این امت. باید از این موبایل ها به اندازه ضرورت استفاده شود، نه که 24 ساعت خود آدم مصروف سازد که هم خطر دین هست، هم خطر صحی هست، هم خطر دنیا هست. این وسایل به خاطر خدمت بشر هست. پس توصیه ما است که با قرآن باشیم، از اهل قرآن باشیم، قرآن تلاوت کنیم، قرآن بیاموزیم. برکت در زندگی انسان میاد با تلاوت قرآن کریم. بله. و حتی حدیثی که قرائت کردیم که رسول الله گفتن کسی که سوره بقره در خانه بخونه شیطان داخل نمیشود. این چیز درس‌های نبوی است که ما باید به او توجه بکنیم. بسیار متشکرم جناب دکتر عبدالعلی محمدزی. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. این کتاب مبارکی است. این برکت رو در خانه هاتون نگه دارید، اون رو بخونید، تلاوت کنید، ذکر کنید با این قرآن کریم که خیر دنیا و آخرت رو برای شما به ارمغان خواهد آورد. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.